یعنی خیلی سریع وارد مسائل عاطفی نشید، وارد مسائل جنسی نشید. وقتی که خودتون رو درگیر بار عاطفی و احساسی و جنسی میکنید، طبیعتاً اگر بعد از مدت کوتاهی متوجه انتخاب اشتباه خودتون بشید، اون وقته که بیرون شدن از اون رابطه برای شما بسیار هم دردناک و هم سخت خواهد بود. به نام خدا، با درود و مهر، رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در این کانال به بررسی متفاوتی از روابط عاطفی بین انسان‌ها میپردازیم. امیدوارم که مطالب مفید فایده باشه و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از پیج خودتون حمایت کنید. با سپاس. وقتی که ما وارد یک رابطه میخوایم بشیم، فارغ از اون نکاتی که در اپیزود قبلی خدمتتون عرض کردم، باید توجه داشته باشیم که انتخاب ما علاوه بر اون ظواهر یک بخش شناخت بیسیک رو هم برای ما داشته باشه. یعنی خیلی سریع وارد مسائل عاطفی نشید، وارد مسائل جنسی نشید. وقتی که خودتون رو درگیر بار عاطفی و احساسی و جنسی میکنید، طبیعتاً اگر بعد از مدت کوتاهی متوجه انتخاب اشتباه خودتون بشید، اون وقته که بیرون شدن از اون رابطه برای شما بسیار هم دردناک و هم سخت خواهد بود. چون طبیعتاً هیچ گونه شناخت بیسیکی از طرف مقابلمون نداریم و میگم هیچ گونه روحیات، اون اخلاقیات، اون نوع تربیت، نوع نگرش حتی مذهبی، اجتماعی و خانوادگی طرف مقابلمون رو نمیدونیم. ما در ابتدا بر اساس یک احساس وارد یک رابطه میشیم، یعنی خارج از اینکه اون ظاهر برای ما جذاب به نظر میرسه، اون شخصیت برای ما کاریزماتیک هست و یک حس خوشایندی رو در درون قلبمون احساس میکنیم. فکر میکنیم که این همون شاهزاده سوار بر اسب زندگی ماست. اما وقتی که بعد از مدتی شناخت‌ها بیشتر میشه، اون وقت متوجه میشید که ممکنه خطا کرده باشید یا آدم اشتباهی رو وارد زندگیتون کرده باشید. این اصلاً ایرادی نداره، چون ما آدم‌ها بر اساس آن چیزی که در یک لحظه برای ما اتفاق میفته یک انتخابی رو انجام میدیم. اما هوشمندانه ترین حالت ممکن این هستش که یک مدت زمانی رو به خودمون و طرف مقابلمون زمان بدیم تا با روحیات و اخلاقیات طرفین از همدیگه یک شناختی پیدا بکنن و بر اساس اون رابطهشون رو جلو ببرن. اگر شما بلافاصله و سریع وارد مسائل عاطفی، احساسی، حتی غیرت، حتی اون سطح کنترلگری، سکس و خیلی چیزهای دیگه بشید، از جزئیات روابط گذشته همدیگه بخواید مطلع بشید و خیلی چیزهای دیگه، ممکنه این اتفاق بسیار ناخوشایند باشه برای هر یک از طرفین. من گفتم من مخاطبم در اینجا هم خانم ها و هم آقایون هستند. از جانب هیچ شخصی من صحبت نمی کنم. این نکته رو لازم بود که خدمتتون عرض بکنم. اتفاق بعدی که وجود داره این هستش که قبل از اینکه عاطفه خودمون رو درگیر این رابطه بکنیم و احساسمون، چون همه عشق‌ها، تمام رابطه ها بر اساس یک هیجان آنی شکل میگیره و در 24 ساعت تا 48 ساعت اول همه چیز برای ما روی یک فضای بسیار متعالی و به قول معروف روی آسمون ها و روی ابرهاست. اما زمانی که به واقعیت نزدیک میشید و به سطح زمین پاهاتون نزدیک میشه، اون وقتی که متوجه میشید که چقدر فاصله وجود داره بین آن چیزی که شما فکر میکردید و آن چیزی که امروز هست. این تفاوت در شناختی که برای شما به وجود میاد ممکنه حتی احساس سرخوردگی رو در شما تقویت بکنه و بگید من بارها دارم وارد روابطی میشم، انتخابهایی رو دارم انجام میدم که هیچ یک از اونها مچ من نیست. آدمهای سازگار با خواسته های من نیستن و در ظاهر قضیه این اتفاق رو ممکنه بارها تجربه بکنید. اما باید فرصت و زمان هم به این رابطه داده بشه. یعنی من توصیه‌ام بر این نیستش که اگر شما اولین مخالفتی یا اولین تفاوت یا عدم تفاهمی رو که با همدیگه پیدا کردید از اون رابطه خروج کنید. نه، باید زمان بدید، باید زمان خرج بکنید
و بتونید بر اساس اون شناختی که از همدیگه پیدا میکنید بتونید اون رابطه رو بسازید. چرا؟ چون اولین فاکتوری که برای شما مهم بوده رو در وهله اول قدمش رو برداشتید و وارد اون رابطه شدید، اون انتخاب رو انجام دادید. حالا بقیه داستان در طی زمان برای شما روشن خواهد شد. این چیزی که من تجربه کردم و میتونم به شما توصیه بکنم این هستش که این آدم ها اگر شبیه هم باشن مثل یک دستهایی که این شکلی روی همدیگه سر میخورن، اما تفاوت ها مثل یک چرخ دنده درون همدیگه قرار میگیرن و عیوب و کاستی های طرف مقابل رو پر میکنن و این سطح استحقاق رو برای شما در اون رابطه به وجود میارن. این مثالی که عرض کردم این هستش که هیچ کدوم از ما انسانهای کاملی نیستیم. ما در تفاوت‌ها هستش که زیبا هستیم. در تفاوت‌ها هستش که آن چیزهایی که خودمون نداریم رو طرف مقابل ما به ما هدیه میده و باعث میشه که یک تجربه شاد، زیبا و با آرامش از یک رابطه رو داشته باشیم. این اتفاق میگم برای همه ما ممکنه شده باشه، تجربهش کرده باشیم و گاهی هم ازش عبور کرده باشیم. یعنی اون تفاوت رو به عنوان یک عدم تفاهم و اختلاف دیدیم، به جای اینکه اون رو سازگار کنیم با رابطمون و ازش برای پر کردن کمبودهامون استفاده بکنیم، اون رو به عنوان یک دشمن و یک عامل تخریب رابطه دیدیم و بلافاصله خروج کردیم. باید این فرصت رو در اختیار خودمون و طرف مقابلمون قرار بدیم. باید یک قدم‌هایی رو ما برداریم، یک قدم‌هایی رو طرف مقابل برداره، یک سری از خواسته ها رو ما ازش عدول کنیم، یک سری اونها باید عدول کنن. باید تمام این رابطه رو به صورت دو طرفه و همزمان و هم قدم. قرار نیستش که اگر شما یک قدم برمیدارید یا طرف مقابلتون یک قدم برمیداره شما یا اون 10 قدم. بگذارید قدم ها آهسته آهسته و پیوسته جلو بره. این سبب این میشه که شما بتونید با آرامش بیشتری یک شناخت کاملتری از همدیگه پیدا بکنید، تفاوت‌های همدیگه رو بشناسید، خلاهای خودتون رو پر بکنید و با این اتفاق زیبا میبینید که وارد یک رابطه عاشقانه بسیار دلپذیر شدید. در این صورت هستش که اون اتفاق زیبا رو مجدد تجربه خواهید کرد. در یک رابطه عاشقانه قرار میگیرید، سعی میکنید که علایق و سلایق خودتون رو به هم نزدیک بکنید، یک جاهای کوتاه بیاید، یک جاهای خواسته هاتون رو تحمیل بکنید و تمام اساس یک رابطه بر همین اتفاقات کوچیک و زیباست. اگر خیلی آدم ها نسبت به همدیگه بی تفاوت باشن و هیچ گونه اعمال نظری رو نسبت به رابطهشون نداشته باشن، همون بهتره که این رابطه شکل و نگیره و این آدم ها از هم جدا بشن. وقتی که ما وارد یک چالش های بسیار کوچیک میشیم، جذابیت های رابطه رو برای ما به وجود میاره. نه اینکه خدای نکرده به درگیری کشیده بشه، نه، من از این رنگ خوشم میاد، تو از اون رنگ خوشت میاد، خب این دوتا رنگ میتونه ترکیب بشه و یک رنگ جدیدی رو برای شما به ارمغان بیاره. خیلی چیز پیچیده و خاصی نیست، فرمول عجیبی نداره. همه ما آدم ها میگم در خانواده هایی با تفاوت های فرهنگی مشخصی بزرگ شدیم که ممکنه متفاوت باشه. یعنی شما یک آدم فوق مذهبی رو میتونید در کنار یک آدم لاییک ببینید ولی در کنار هم خوشحالن. میتونید یک آدم بسیار خوش هیکل و ورزیده رو در کنار یک آدم یا لاغر یا چاق یا معمولی ببینید. اینها اون چیزی رو که در درون هم پیدا کردن که باعث میشه که امروز هم این رابطهشون رو خوشحال ادامه بدن رو عرض کردم هرگز ما درک نمی کنیم، چون زاویه دید ما با زاویه دید اونها متفاوته. از نظر زیبایی شناختی دوباره ما برمیگردیم به اصل اولیه خودمون. درگیر ظواهریم، یعنی ما سعی میکنیم انتخاب‌هایی داشته باشیم که از نظر خیلی ها مورد تحسین قرار بگیریم. اصلا قرار نیستش که شما برای خوشحال کردن اطرافیانتون یا برای پوز دادن یک انتخاب داشته باشید. مهم اینه که شما با طرف مقابلتون حال دلتون خوب باشه. یعنی اون احساس امنیت، آرامش و اطمینان رو از طرف مقابلتون دریافت بکنید و ازش لذت ببرید. حالا اگر من یک شخص همراه من
انسانی هستش که از نظر ظاهری ممکنه خدای نکرده عیوبی داشته باشه، دلیل بر این نیستش که اون آدم انسانیه که ارزش وقت گذاشتن و یا وارد رابطه شدن رو باش نداره. چون ممکنه دوستان من رو مسخره کنن که چرا همچین انتخابی داشتم. آیا اگر دوستان من انتخاب خودشون رو به من تحمیل بکنن، آیا من انسان خوشحالتری هستم؟ نه. ما برای خودمون زندگی میکنیم و هیچ دلیلی نداره که توجیه بابت انتخاب خودمون یا رفتارمون و یا توضیحی به دیگران بدیم. مهم اینه که ما از اون فرایند، اون ارتباط لذت ببریم، بر انتخابی که کردیم پایبند باشیم، وفادار باشیم و سعی کنیم اختلافات کوچیکی که از نظر عقیدتی یا از نظر اخلاقی داریم رو به هم نزدیک بکنیم، یک جاهایی رو کوتاه بیایم، یک جاهایی رو از خود گذشتگی بکنیم تا بتونیم یک رابطه سالم و مانا رو داشته باشیم. در ادامه مطلبی که خدمتتون داشتم عرض می کردم، این رو هم خدمتتون باید بگم. همه انسان‌ها به زیباترین شکل ممکن آفریده شدن. هیچ کسی در این جهان زشت نیست. از نظر من همه چیز زیباست. وقتی که شما دیدتون رو زیبا بکنید، نگرشتون رو زیبا بکنید، هر آن چیزی که در جهان هستی میبینید جز زیبایی نخواهد بود. وقتی که افکار زیبا داشته باشید، آدم‌های زیبا رو چه از نظر ظاهری چه از نظر باطنی به سمت خودتون جذب میکنید و این جذابیت برای شما یک چیز ماندگار خواهد شد به واسطه اینکه شما زیبایی رو در افکارتون، در قلبتون و در نگرشتون پیاده سازی کردید. خب ما وارد این ارتباط میشیم، با حرف دیگران کاری نداریم، ازش لذت میبریم، از خود گذشتگی میکنیم، به تفاوت‌های فرهنگی همدیگه احترام میذاریم و برای رسیدن به هدف بالاترمون شانه به شانه، قدم به قدم با همدیگه حرکت میکنیم تا به یک نقطه مشترک برسیم. اون وقت اون زمانی هستش که شما میبینید در یک رابطه بسیار سالم و دلپذیر هستید. این لذت برای شما میتونه ماندگار باشه. این نکته‌ای که من دارم خدمتتون میگم بسیار نکته ریز و حساسیه. آدم‌ها باید این که خودشون رو با شرایط وقف بدن. یعنی همیشه نباید منتظر این باشیم که جریان جهان هستی به سمت ما حرکت کنه و به نفع ما باشه. گاهی وقتا ما باید به اون سمت حرکت بکنیم، باید براش تلاش بکنیم، برای حفظ اون رابطه سالم و زیبامون بجنگیم و سعی کنیم با آرامش از در کنار هم بودن لذت ببریم. این اونجایی هستش که آدم به آرامش میرسه. حالا اتفاقات بسیار خطرناکی هم میتونه راجع به انتخاب نادرست باشه. اونم این هستش که در این که ما در یک رابطه متوجه میشیم که انتخابمون اشتباه بوده و حالا درگیر مسائل احساسی هم شدیم و توان خروج از اون رابطه رو در خودمون نمیبینیم. به هر قیمتی که شده و با یا هر زحمتی که هست، تمام انتفاعاتی که ممکنه اون رابطه از نظر اقتصادی یا از نظر سکشوال برای شما داره رو کنار بگذارید و وارد یک مرحله جدیدی از زندگیتون بشید که خودتون مستقلاً هدفمند، توانمند بشید تا بتونید خودتون مستقلاً انتخاب‌های درستی داشته باشید. یعنی سعی کنید به جای اینکه انتخاب بشید، انتخابگر باشید. این به این معنی نیستش که از نظر اخلاقی ما از اون اخلاقیات فاصله بگیریم یا دور بشیم. نه، اصلا به این معنی نیست. اما حدود اختیارات خودمون رو هرگز نباید گره بزنیم به آدم‌های اشتباه بر اساس انتفاعاتی که از اون رابطه برای ما به وجود میاره. امیدوارم که منظورم رو متوجه شده باشید. مطمئناً در اپیزود بعدی راجع به این موضوع مفصل‌تر صحبت میکنم و امیدوار هستم که حواسمون به داشته‌های زندگیمون، به عزیزانی که در کنار اون هست بیشتر باشه و اگر خدای نکرده از یک رابطه خارج شدید، با هوشمندی و آگاهی بیشتر سعی بکنید که یک رابطه سالمتری رو آغاز بکنید تا بتونید که از آسیب‌های بیشتر جلوگیری کنید. همه ما آدم‌هایی هستیم که ممکنه در یک رابطه بسیار آدم خشنی باشیم، بسیار سلطه‌گر باشیم،
بسیار فداکار باشیم، بسیار مهربان باشیم، ولی همین آدم در رابطه با یک شخص دیگه تمام این خصوصیات رو به صورت برعکس داشته باشه. پس نمیشه قضاوت رو بر این بگذاریم که یک نفر در یک رابطه چگونه عمل کرده. اگر تعدد اون اخلاقیات در روابطی که داشته به صورت یک خصلت دیگه ناخودآگاه براش در اومده، خب این آدم میدونیم که آدم مثلا خشنیه، باش وارد رابطه نمیشیم. این آدم فداکار و مهربونیه، ارزش این وقت گذاشتن رو داره که ما وارد رابطه بشیم و اون رو بیشتر بشناسیم. برای همه ما فرصت‌های بسیار زیادی وجود داره. همه ما باید آگاهانه نسبت به آدم‌هایی که پیرامونمون قرار می‌گیرن تفکر بکنیم، بدون اینکه اونها رو قضاوت بکنیم، سعی به شناختشون داشته باشیم و بهشون احترام بذاریم. و نکته که در انتها میخوام خدمتتون عرض بکنم راجع به این اپیزود که در ابتدا هم بهش اشاره کردم، بابت آدم‌هایی هستش که میگم از نظر بیرونی ما ازشون شناختی نداریم، باید شناخت رو کسب بکنیم و اگر این صحبت‌ها میبینید که به صورت مکرر داره تکرار میشه به واسطه اهمیتشه. چون خیلی وقتا ما یک جمله رو میشنویم و ازش عبور میکنیم و برای ما معنی خاصی در اون لحظه نداره، چون در فراخور حال ما نیست. اگر ما در یک رابطه سالم باشیم که خب طبیعتاً باید در حفظ اون کوشا باشیم و اگر در یک رابطه مسموم و خطرناک هستیم باید در صدد این باشیم که ازش خارج بشیم. تفاوتی نمیکنه که کجای راه هستیم. هر جا که میبینید که اشتباه کردید فرصت برگشت رو برای خودتون بگذارید و برای جبران اشتباه خودتون تلاش بکنید و اگر میبینید رابطتون به صورت خیلی زیبایی داره جلو میره ازش لذت ببرید، همراهیتون رو بیشتر بکنید و ازش بیشتر لذت ببرید. اگر سوالی راجع به مطالبی که در این پست هم خدمتتون عرض کردم داشتید خوشحال میشم با کمال میل و افتخار پاسخگوی اون باشم. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. تا برنامه بعدی شاد و پاینده و پیروز باشید.